سلام. بالاخره کیاس این اسکیپ نسخه 4 رو ارائه داد و در این نسخه جدید بیشتر پرداخته به بحث ظاهر این اسکیپ و همچنین ارتباطش با یک سری نرم افزارهای واسط دیگه. خب ما در این ویدیو ابتدا به معرفی این ابزار جدید و این فیچرهای جدید میپردازیم و بعد میریم سراغ نصب این اسکیپ و همچنین بعد از نصب باز میکنیم ببینیم که این پلاگین چی در خودش داره. خب به صورت خیلی سرفصل و خلاصه بخوام بگم، مثل سنوات گذشته و نسخه های قبل اومده به تعدادی از آبجکت های خودش اضافه کرده. انویدا دینامیزر برای کار خودش ایجاد کرده که خب در خروجی های هم تصویر و هم ویدیو و هم پانورا میگه خب کیفیت کارم بالا رفته. برای عینک های وی آر یا هم ویرچوال ریالیتی برای نسخه های 3 متا و اچ تی سی وایو پرو اومده همخوانی ایجاد کرده. ری تریسینگ آرتفیشال لایت رو فعال کرده برای نورهای مصنوعی که میگه خودش خب این حالت بتا هستش، یه مقداری تو بحث نورهای مصنوعی اومده کیفیت کار رو بالا برده. یه مقدار همکاریشو با بحث نرم افزارهای کیاسی مثل ویری اومده ارتقا داده که میتونه خروجی دوربین گذاری های انجام شده رو به جوری بگیره که شما میتونید توی ویری توی حالا نرم افزار ویری بتونید استفاده کنید. خب همونجور گفتم روی ری اسکین یا یو آی اینترفیس همون ظاهرش کار کرده. یه مقداری اومده تو بحث کلابوریشن یا ورک شیرینگ، بحث همکاری کردن چند یوزر روی یک پروژه، اونم نسخه ویندوزیش یه مقداری اومده کار کرده، حالا بهش میپردازیم. اومده راینو 8 به بالا رو میگه پشتیبانی میکنم و همچنین خب کیفیت و امکانات بیشتری رو برای نسخه مک هم ارائه داده. خب میریم با هم دیگه سایتشو باز میکنیم ببینیم که چه امکاناتی رو اونجا بیشتر توضیح داده. خب من اگر که بیام اینجا و اگر شما مشاهده بفرمایید در این سایت خود این اسکیپ آخرین ورژنی که اینجا آورده مواردی که گفتم اینجا ذکر کرده. از جمله اینجا گفته 178 تا من انواع گیاهان اضافه کردم که خب یه انیمیشنی هم اینجا برای کارش گذاشته، اون انیمیت شده هستن، کیفیت بهتری دارن، ریالیستیک تر هستن و خب هر بار که نسخه جدید میده این اتفاق میفته. برای آدم هم همینطور 32 تا الان آدم جدید تو کار خودش اضافه کرده. اینجا بحث دینویزر داره که همینجا هم توی همین تصویر مشاهده میکنید هم توی ویدیوهای خود این اسکیپ میبینید. خب کیفیت کار بالا رفته دیگه، داره چون مال خود کیاس هم هست، داره کم کم خودش رو به رندرهای ویری نزدیک میکنه. و همچنین تو بحث وی آر نسخه های جدید متا کوست 3 و وایو پرو 2 رو گفته دیگه الان ساپورت میکنم و خیلی راحت میتونید استفاده کنید. اینجا بحث خروجی گرفتن برای کیاس هستش که بعد میگه که شما میتونید اون رو وارد 3D Max یا سینما 4D بکنید که اونجا هم از این صحنه‌ها برای کار خودتون استفاده کنید. یعنی یک جوری داره این اسکیپ رو، حالا جدا از اینکه شما در روش نرم افزار پایه‌ای مثل رویت، اسکچاپ، رانو یا هر چیزی دیگه استفاده میکنید، یک جوری متصل میکنه که بتونید وارد نرم افزاری مثل 3D Max یا سینما 4D بکنید که اونجا حالا اگر خواستید باز بتونید خروجی ویری بگیرید. یا مثلا موارد دیگه که اشاره کردیم که حالا برید اون مقاله بیشتر در خصوص این اسکیپ 4 رو مطالعه کنید. اینجا دوباره همین موارد رو ذکر کرده، جدا اینکه حالا یه ویدئویی هم برای اصطلاحاً آشنایی بیشتر اینجا آورده. بحث مک رو مطرح کرده، گفتیم مک رو حالا میگه بیشتر رو ساپورت میکنم. یه مقداری حالا بحث داینامیک بودن اسید ها رو تو کار خودش داره و ساید کانتکست، بیم دیتا، اینها رو هم اونجا نمایش میده، چون اینا پایش ویندوز بوده کم کم رو مک هم داره اینو فعال میکنه. موضوع بعدی خب بحث همون افراد و اون حالا گلوگیایی هستش که تو کار استفاده کرده، یه نمونه عکساش اینجا گذاشته و جلوتر دوباره همین بحث دینویزر یا همون نویزگیریش هست که دوباره تصویر گذاشته اینجا داره با هم مقایسه میکنه. میگه اگر دینویزر آف باشه این شکلی هست، اگه آن باشه خب کیفیت بالاتری داریم. ری تریسینگ آرتفیشال لایت رو میگه به صورت بتا روی ویندوز فعال کرده. شاید خیلی اینجا ما مشاهده نکنیم تفاوتش رو، اینجا رنگ سوخته است، البته اینجا رنگ باز بهتر مشاهده میشه. شاید ما مثلا این رو توی مثلا بحث آب یا انعکاس شیشه و آینه اونجا باز بهتر بتونیم مشاهده کنیم. خب اینجا دوباره گفته دیگه بحث رفلکشن یا انعکاس نور و ایلومینیشن رو هم تو بحث ری تریسینگ، چون بحث‌های ری تریسینگ محسوب میشن، یه جوری آرتفیشال لایت و ری تریسینگ با هم در ارتباط هستن. توی نسخه ویندوزی ورژن 4 ارتقا داده. وی آر که خب اشاره کردیم. بحث راینو هم گفته که حالا از نسخه 8.3 به بعد این رو اومده داره ساپورت میکنه و از جمله اینکه میگه خب من اینترفیسش رو عوض کردم، حالا ما نصبش میکنیم ببینیم که حالا چه جوری شده. یه مقداری آیکون ها تغییر کرده، گویا رو رنگ ها هم کار کرده. حالا من هنوز نصبش نکردم. رنگ ها چون رنگ غالب این اسکیپ همونجوری که میبینید نارنجی، گویا مثلا به رنگ آبی بردتش
و بحث رویت ورک شیرینگ هم کلابوریشن هستش که تو بحث کلابوریتیو اگر مثلا میگم چند یوزر دارن همزمان روی یک نسخه رویتی کار میکنن، این مخصوص رویت هم اومده ارائه داده، بحث رویتش هست که حالا اگر مثلا اومدن اون دوربین گذاری رو تغییر دادن یا تغییرات تو بحث کانتکست ها انجام دادن، کانتکست المنت ها ایجاد کردن، ویژوال ستینگ ها ایجاد کردن، یک نفر دیگه باز کرد این تغییرات گویا تو اون هم همزمان دیده میشه و مشاهده میشه. به نوعی کالبریشن بهتر شده و ارتقا پیدا کرده. بحث اون خروجی گرفتن برای ویری هستش که میتونه برای 3D Max و سینما 4D هم قابل استفاده باشه که میگه که حالا بیشتر همخوانیش بین این اسکیپ 4 هست و ویری ورژن 6 و 2 و اینجا میگه آموزشی گذاشته برای بحث کار کردن این اسکیپ روی مک با راینو که حالا آموزشی گذاشته، حالا خیلی با این کاری نداریم. من اینجا فیلم متوقف میکنم، میرم فایل این اسکیپ رو، فایل اینستالیش رو دانلود میکنم و مراحل نصب رو با هم دیگه انجام میدیم. خب من این پلاگین رو دانلود کردم و چیزی هولوش 380 مگ حجم این پلاگین بود. فقط دو تا نکته رو حتما رعایت کنید. اول اینکه نرم افزارهای پایه‌ای مثل رویت، اسکچاپ، راینو یا وکتور بوکس اگر برای این نرم افزار استفاده می‌کنید قبلش ببندید، روی سیستمتون باز نباشه. نکته دومی که اگر نسخه قبلی این پلاگین رو دارید حتما آن اینستال کنید و من چون نسخه قبلی رو دارم ابتدا میام آن اینستال رو میزنم و این نسخه قبلی این نرم افزار رو اول حذف میکنم. میام اینجا این اسکیپ رو سرچ میکنم، این اسکیپ و اینجا میام روی اینجا 3 نقطه میزنم و آن اینستال رو براش انتخاب میکنم. صبر میکنم تا این پلاگین به طور کامل از روی سیستم هم برداشته بشه. خب این نرم افزار الان کاملا برداشته شد و چون من معمولا با نرم افزار رویت کار میکنم، رویت من بسته است و مراحل نصب رو آغاز میکنم. نصبش چیز خاصی نباید داشته باشه، مثل روال های گذاشته باید چند تا نکست براش انجام بدیم تا نصب انجام بشه. خب یعنی پایین رو I agree و اینجا همون دیفالتش میذارم، عملیات نصب براش اتفاق بیفته. خب اگر با چنین پنجره مواجه شدید، این در حقیقت داره به شما میگه که این سه تا نرم افزار پیش نیاز این اسکیپ هست که شما ندارید و برای نصبش میتونید از اینجا به صورت دستی اقدام بکنید که خب خودش اینجا اینا رو قبلا آماده کرده. من روی اینا یکی میزنم و نصبش هم انجام میدم. خب این داده فریمورک اون ران تایمش بود، این هم داده فریمورک 4 هست. این هم اینستالش انجام بدیم. شاید این مرحله طول بکشه، من یه مقداری سرعت ویدیو رو افزایش میدم برای این کار. خب از من یک رستارت میخواد. عملا نصب من انجام شده، من حالا سیستم یک بار رستارت میکنم که بیاد بالا. ولی این حرکت این اسکیپ هم حرکت جالبی بود که ما قبلا تو نسخه‌های قدیم که بعضی موقع از این نرم افزار کم داشت باید دونه دونه میرفتیم خودمون یا از سایتش یا از جاهای دیگه اینها رو دانلود میکنیم و نصب میکردیم و خب این سری اومده تو دل خودش گذاشته و سریع برای ما امکانه نصبش رو اینجا برام فراهم کرد. پس من فیلم اینجا استاپ میکنم، سیستم یک بار رستارت میکنم و بعد میریم نرم افزار رویت رو باز بکنیم ببینیم چه جوری کار میکنه. خب من سیستم رو رستارت کردم و رویت خودم باز کردم. یکی از پروژه های سمپل رویت رو اینجا اجرا کردم. میام تب این اسکیپ. خب همین اول کار میبینم که این آیکون ها یه تغییراتی داشتن، ولی خب من همون موارد قبل رو دارم، چیز جدید اضافه نشده. من اگه اسید لایبرری اینجا رو باز بکنم، فقط دقت کنید اینجا آفلاین اسیدتون فعال نباشه، باید الان از آنلاینش بره یه سری اون حالا موارد جدید رو لود بکنه که خب مثلا اینا که زده نیو مواردی هست که جدید. حالا بذار من فقط بیام روی پیپل که حالا این فقط آدما هستن، موارد نیو که اینجا میبینید اضافه شده. یا اینکه مگه بیام رو قسمت گیاهان، تو قسمت گیاهان هم موارد جدید رو اینجا باید ببینم که حالا این موارد به کار من اضافه شده. حالا میتونم اسکرول کنم بیام پایین ببینم
کدوم ها تو کار من اینجا اضافه شده. خودش اجرا کنم، خود این اسکیپ ببینم به چه صورتی هست. بذارید من اینو ببندم. حالا همینا رو میتونم از داخل خود موتور رندر این اسکیپ هم با هم ببینیم. من روی استارت میزنم و صبر میکنم تا این موتور رندر کار خودشو انجام بده. خب میبینیم که صحنه من الان اینجا داره من نمایش میده مثل قبل، یعنی تغییر خاصی من توش نمیبینم. حالا فقط تنها موردی که میتونم بگم اینجا تغییر کرده این قسمت آیکون ها هستش که اینجا داریم. اینجا بحث همون ویریسنس اکسپورت هستش که میگه از یکی از اینا بخوای حالا موارد رو انتخاب کنین که خروجی ویری بگیرم و بعد حالا تو نرم افزارهای 3D Max یا سینما 4D استفاده کنم. 360ش همونه، حالا میره برای پانورا 360 گرفتن. حالا من نمیخوام بگیره، من کنسلش میکنم و ببینیم که آپشناشون هم تغییر کرده یا نه. بیمش که همون بیم رو هر کدوم از این موارد بزنیم. ما حالا اینا همه رو توی دوره این اسکیپ آموزش براتون ضبط کردیم. اگر خواستید میتونید به سایت مراجعه بکنید و آموزش‌ها رو اونجا ببینید. اینجا من دوباره میتونم همون اصل لایبرری خودمون داشته باشم و بر اساس کاتگوری حالا اینها رو انتخاب بکنم و بیام تو صحنه خودم استفاده کنم که همش همونه. حالا یه سری موارد جدید اضافه شده و بحث سایت کانتکست هم که خب اگه من اینجا اد بزنم میتونم حالا یک ناحیه انتخاب کنم، محدودش 1 کیلومتر، 1 کیلومتر بیشتر از اون معمولا نمیتونه انجام بده. خب یک محدود انتخاب میتونید بکنید و بعد توی صحنه من اینجا بیشتر بحث مسیرها و ساختمان‌هایی که حالا اگر 3 بعدی ساخته شده باشه تو کار من اضافه میشه. اینجا حالا میتونید توپوگرافی، بحث سایت ورک و همچنین بیلدینگ ها یا اون بیشتر حالت کیوب ماننده یه جعبه های رو ایجاد، یه حالت باکس هایی رو ایجاد میکنه به عنوان ساختمون. بحث خروجی ویدیو گرفتن هست. حالا اگر هوم بیام اینجا من میتونم رندرهای مختلف هم از کار خودم بگیرم. بچ رندر که خب باید موارد انتخاب کنم بچ رندر بگیرم. اینها هم که همونه، تغییر خاصی نداشتن. این سیف فریم میشه. بحث انواع پرسپکتیو هست، فلای مود و واک مود، بحث وی آرش هست. ویژوال ستینگش هم میگم رنگش بیشتر تغییر داده، اینجا از حالت نارنجی به آبی تغییر داده، ولی موارد همون موارده، هیچ کدوم چیزی اینجا اضافه نشده. حالا من نمیدونم با توجه به این تغییراتی که داریم میده فردا روز میخواد این آیکون خود این اسکیپ هم رنگش عوض بکنی، حالا خودش که یه مقدار تغییر داده، حالا بعید نیست در ورژن آینده خود این آیکون هم تغییر کنه به یک رنگ دیگری. این کلیت نرم افزار این اسکیپ بود. حالا با هم دیگه دیدیم. اگر که دوست دارید حالا بیشتر با این نرم افزار آشنا بشید و کار بکنید، ما آموزش تو دوره خودمون گذاشتیم، میتونید اونجا بهش مراجعه کنید. مواردی از آموزش هم توی همین سایت و یوتیوب هم گذاشتیم، میتونید بهش مراجعه کنید و اونها رو تماشا کنید. موفق باشید.